تکنولوژی رو سفری میکنید. بنده هاشم آدم هستم با یه قسمت دیگه از سری برنامه های تحلیلی هفتگی که به صورت زنده در خدمت شما هستم با تحلیل بازار سرمایه در هفته‌ای که گذشت و چشم‌اندازی که برای هفته آینده یا هفته های آتی متصوریم. در ابتدای بحث یک جمع‌بندی میکنم از اتفاقاتی که در هفته گذشته افتاد، نتیجه پیشبینی هایی که در هفته گذشته راجبش صحبت کردیم. یواش یواش دوستان امیدوارم که به این گفتگو اضافه بشن و سوالاتشون رو با ما در میون بذارن که بخش دوم این در واقع برنامه زنده اختصاص داره به سوالات شما عزیزان که امیدوارم مفید فایده واقع بشه. اما برگردیم به بحث بازار. همونطوری که در هفته گذشته دربارش مفصل صحبت کردیم، بازار از هفته پیش با تعیین تکلیف وضعیت سهام عدالت، با تعیین تکلیف نه به صورت کامل اما تعیین تکلیف نسبی سهام عدالت، وارد موج صعودی جدیدی شد و همونطور که پیش بینی میشد در همین ابتدای این هفته شاخص از سقف تاریخی خودش که 1,050,000 واحد بود و در 22 اردیبهشت ماه رقم خورده بود عبور کرد. بعد از اینکه شاخص کل که نماینده ای از کلیت بازار در 22 اردیبهشت ماه به سطح 1,050,000 واحدی رسیده بود، چند تا عامل باعث شد که قیمت ها وارد مدار نزولی و یا اصطلاحاً اصلاحی بشن. خب توی برنامه‌های گذشته ما راجعش مفصل صحبت کردیم که اون عوامل چی هستند. همونطور که انتظار می‌رفت بازار یک مدت نسبتاً نه چندان زیادی رو حالا وارد فاز اصلاحی شد، قیمت‌ها تا حدودی افت کردن و شاخص هم دوباره ظرف مدت شاید 2 هفته یا 1.5 هفته به سطح 900,000 واحدی رسید، سطح 912,000 تا 913,000 واحدی رسید و بعد از اون دوباره یک رالی صعودی رو پشت سر گذاشت که هفته گذشته در آستانه فتح قله قبلی قرار گرفت. روز شنبه ابتدای این هفته شاخص از محدوده 1,050,000 واحد عبور کرد و حالا الان در ابرکانال 11 1,150,000 واحد قرار گرفته. اینکه قیمت‌ها یا شاخص‌ها از قله قبلی یا از سقف قبلیشون عبور می‌کنند یک نشونه، میشه اینطوری گفت که یک نشونه فنی هستن. این نشونه حاکی از اینه که احتمالاً اقبال بازار، اقبال فعالان بازار در سمت خرید یا سمت تقاضا بیشتر و تقویت شده. به لحاظ بنیادی اگه بخوایم درباره بازار این روزها صحبت کنیم، شاید کمتر سهمی رو پیدا کنید که به لحاظ بنیادی الان بشه درباره‌اش صحبت کرد و در مورد ارزندگیش اظهار نظر کرد. اما به لحاظ اقبال به بازار همچنان رشد بازار ادامه پیدا کرد و عبور شاخص از قله قبلی نویدبخش این بود که رالی صعودی جدیدی آغاز شده. حالا ما این روزها با اطمینان بیشتری میتونیم سهامداری کنیم، میتونیم در سمت تقاضای بازار قرار بگیریم، میتونیم توی قیمت‌های بالاتر ولی با اطمینان بیشتر خریدار باشیم. اما چی باعث شد که شاخص از محدوده سقف قبلیش عبور کنه؟ تو لایو هفته گذشته بنده عرض کردم خدمتتون که از طرفی التهاب بازارهای موازی ازش کاسته شد در هفته های اخیر، از طرف دیگه ماجرای ETF دولتی، اولین ETF دولتی که قبلا باز راجبش صحبت کردیم، اون 3 تا بانک و 2 تا شرکت بیمه‌ای که دولت قرار بود باقی مونده سهامش رو در این شرکت ها عرضه بکنه، به بازار عرضه شد، تقریبا تعیین تکلیف شد. از همه اینها مهمتر سهام عدالت جوری به بازار پا گذاشت که یک مقداری خیال فعالهای بازار رو راحت میکرد. الان با تقریب خوب میتونیم بگیم خبری از فشار فروش از جانب دارندگان سهام عدالت در بازار سهام نخواهد بود.
اما ماجرای دیگه‌ای که دامن زد به رشد بازار، رشد قیمت‌های جهانی محصولات، حالا مختلف محصولات پایه معروف به کامودیتی ها بود. الان مس تقریبا تو محدوده 5700 دلار قرار گرفته. شمش فولادی در واقع در کشورهای مشترک منافع CIS الان به محدوده 370 دلار رسیده. دو هفته پیش این عدد تقریبا 330 دلار بود، یعنی تقریبا رشد 10 تا 15 درصدی فولاد رو داشتیم در بازارهای جهانی. رشد همین مقدار، شاید مثلا 15 تا 20 درصد رشد مس رو داشتیم در قیمت‌های جهانی. همینطور نفت با صعود مواجه شد. بگذاریم از این که دقیقاً دلیل رشد قیمت‌ها در بازارهای جهانی چیه، از در واقع توضیح مفصلش عبور کنیم. من فقط به صورت خلاصه خدمتتون عرض می‌کنم. قیمت‌های جهانی در سال گذشته، چه نفت، چه فلزات، چه فلزات رنگین، کلاً چه محصولات پتروشیمی، فراورده‌های نفتی، در سال گذشته به دلیل بالا گرفتن جنگ تعرفه‌ای بین دو اقتصاد بزرگ جهان، یعنی ایالات متحده و چین، وارد مدار نزولی شده بود. قیمت‌های جهانی با کاهش مواجه شده بود. اما این کاهش در شاید 3 ماه گذشته به شدت تسریع شد که دلیلش رو همه دوستان میدونن. ماجرای کرونا باعث یک شوک منفی به همه بازارها شد. حالا اگرچه ریسک کرونا هنوز از بازارها حذف نشده، از اقتصادها حذف نشده، اما به نظر میاد که کشورهایی که پس از دیگری دارن اقتصادشون رو باز میکنن، شاید هزینه های ناشی از کرونا رو دارن به جون میخرن که اقتصادها در واقع به وضعیت عادی خودشون برگردن، و همین باعث شده که قیمت‌های جهانی تا حدودی صعود کنه. اما عامل دیگه‌ای که میتونه باعث بشه قیمت‌های جهانی رشد کنه، تضعیف دلار در بازارهای جهانیه. حتما خبرش رو شنیدید که بعد از شوک کرونا دولت ایالات متحده به همراه بانک مرکزیشون که معروف به فدرال رزرو، یک بسته حمایتی رو ترتیب دادن و با اقتصاد آمریکا با یک انبساط پولی قابل توجه مواجه شد. و این انبساط پولی در نگاه اول میتونه باعث رشد یا اسخایم کام ببخشید باعث کاهش ارزش دلار و کاهش شاخص دلار در بازارهای جهانی باشه. معمولا کاهش ارزش دلار در بازارهای جهانی همزمان میشه با رشد قیمت کامودیتی ها و حالا کالاهایی که در بازارهای جهانی معامله میشن. پس ما چند تا عامل رو شمردیم درباره اینکه چطور شد که شاخص از سقف تاریخی خودش عبور کرد. من چند تا یادداشت دیگه اینجا خدمتتون دارم، اجازه بدید اینها رو خدمتتون بگم. علاوه بر قیمت مس که الان به 5700 دلار رسیده، ما یک تغییر سیاست‌گذاری در بازارهای داخلی هم داشتیم. این تغییر سیاست‌گذاری باعث شد که ورق گرم فولادی از محدوده 5.5 تا 6 میلیون تومان به محدوده 7.5 تا اسخایی میکنم 6.5 تا 7 میلیون تومان برسه. همینطور ورق سبز به 9 میلیون تومان رسیده. قیمت مقاطع فولادی مثل میلگر و تیراهن با رشد 10 تا 12 درصدی مواجه شده اخیراً. همینطور در بازار آزاد قیمت محصولات رشد کرده. از این بابت میتونیم، هرچند که رشد قیمت ها، رشد مداوم قیمت هایی که به تورم معروفه، برای اقتصاد به طور کلی عامل مثبتی تلقی نمیشه و باعث تشدید فضای نااطمینانی میشه، اما برای بازار سهام ما میتونه مطلوب باشه. ما میدونیم که بعد از وضع تحریم های سنگین علیه اقتصاد ایران، عمده شرکت های بزرگ ما با افت توناژ فروش مواجه شدن، اما سوداوریشون رشد کرد. دلیل افزایش سوداوری ریالی شرکت ها به طور خلاصه، به طور ساده اگر بخوام خدمتتون عرض کنم، دلیل کاهش ارزش ریال بود. دلار افزایش پیدا کرد، قیمت های جهانی الان داره افزایش پیدا میکنه،
بنابراین اگرچه توناژ فروش در خیلی شرکت ها کاهش پیدا کرده، اما این کاهش توناژ فروش با افزایش نرخ ارز، با افزایش قیمت محصولات داره جبران میشه و حتی بیشتر از جبران شدن داره باعث رشد سوداوری این شرکت ها میشه و همین موضوع یک فرصتی رو ایجاد میکنه که ما یک سرمایه‌گذاری نسبتا مطمئن تو بازار سهام داشته باشیم. اتفاقی که در هفته گذشته افتاد که البته حدود 18000 تومان بود، من قبلا خدمتتون عرض کردم در بلند مدت رشد دلار باعث افزایش سوداوری در بازار سهام میشه، به این شکلی که عمده شرکت‌های فعال در بازار سرمایه یا حداقل به لحاظ ارزشی بزرگترین شرکت‌های فعال در بازار سرمایه، شرکت‌هایی که سهامشون داره معامله میشه، شرکت‌هایی هستن که یا صادراتی هست محصولاتشون یا قیمت محصولاتشون متأثر از قیمت‌های جهانی رشد یا افت میکنه. این قیمت‌های جهانی هم همه میدونیم که یا به دلار عنوان میشه یا به یورو. بنابراین اگر مثلا مصر قیمت جهانیش از 5000 دلار میشه 4500 دلار، ولی از این طرف نرخ ارز با افزایش مثلا 20% مواجه میشه، این نه تنها باعث کاهش سوداوری شرکت‌های بزرگ ما، شرکت‌های مثلا فعال در فلزات ما نمیشه، بلکه باعث رشد سوداوریشون میشه به دلیل اینکه نرخ ارز افزایش پیدا کرده. عبور داشتم اینو خدمتتون عرض می‌کردم که در کوتاه مدت افزایش دلار یا افزایش سکه، قیمت سکه یا به طور کلی نوسان در بازارهای موازی باعث خروج پول ممکنه بشه از بازار سهام. در واقع همواره هستن فعالانی در بازار سهام که ترجیح میدهن پولشون رو، سهامشون رو تبدیل به پول نقد بکنن، از بازار خارج کنن، وارد بازارهای موازی بکنن تا از نوسان اون عقب نمونن. اما زمانی که رشد دلار ملایم هست، خیلی به لحاظ درصدی عرض میکنم خیلی شدید نیست، یا مثلا شما تو یه روز اگر دلار بخواد تو یه روز 2-3%، 5% نوسان کنه، این فضا رو باز میکنه برای خروج نقدینگی از بازار سهام در کوتاه مدت. اما اگر دلار ملایم رشد کنه، طبیعتا فعالای بازار انگیزه ای ندارن برای خروج پولهاشون از بازار و این بازار سهام هست که بازدهی مناسبتری حتی در کوتاه مدت ثبت میکنه. اینکه دلار از 18000 تومان عبور کرده به لحاظ اقتصاد سیاسی شاید چندان مطلوب ما نباشه، مطلوب اقتصاد کشور نباشه، اما یک پدیده طبیعیه. بالاخره کشور در وضعیت تحریم قرار داره، دولت به منابع دلار به راحتی دسترسی نداره، اسکناس به راحتی در دسترس نداره، بنابراین طبیعیه که قیمت دلار در بازار رشد میکنه. و حالا برای بازار سهام هم این موضوع، اگرچه عرض کردم برای اقتصاد در کلان رشد بی‌محابای دلار چندان مطلوب نیست، اما برای بازار سهام مطلوبه، چرا که سوداوری شرکت ها افزایش پیدا میکنه، در نتیجه سود سهامشون افزایش پیدا میکنه و در نتیجه اون قیمت سهامشون میتونه رشد کنه. اما راجع به اتفاقات این هفته صحبت میکردیم، موضوع دیگه‌ای که در این هفته تعیین تکلیف شد قابل معامله شدن واحدهای صندوق دارایی یکم یا صندوق واسطه‌گری مالی یکم، معروف به ETF دولتی یا اولین ETF دولتی هست که قرار در این هفته قابل معامله بشه، عذرخواهی میکنم در هفته آینده یا هفته بعدش. ظاهراً قولی که دادن این که از اول تیر ماه این ETF ها هم قابل معامله میشه. این ETF ها به صورت بالقوه میتونسته مقداری بازار رو تهدید بکنه، اما از اونجایی که از 16500 میلیارد تومانی که دولت برنامه‌ریزی کرده بود برای فروش
این صندوق ها از اونجایی که فقط 5000 میلیارد تومان تا 6000 میلیارد تومانش جذب شد، این عدد الان عدد بزرگی برای بازاری که روزانه 10 تا 15000 میلیارد تومان توش معامله میشه عدد بزرگی محسوب نمیشه. اما یه جزء تبعات مثبت این ETF قابل معامله شدنش اینه که خب افرادی که خریدار این ETF بودن، خریدار واحدهای این صندوق قابل معامله بودن، از اول تیر ماه میتونن واحدهاشون رو در بازار به فروش برسونن و من فکر میکنم عددی در حدود 80-100% سود خواهند کرد. البته از اونجایی که هر فرد تنها میتونست 2 میلیون تومان در این ETF ها ثبت نام بکنه، بنابراین به لحاظ ریالی سودش سود قابل توجهی نیست، اما بالاخره به لحاظ درصدی افزایش ارزش از 2 میلیون تومان به 4 میلیون تومان ظرف یک ماه عدد قابل توجه و مورد در واقع توجهیه. حالا اگر این افراد سعی کنن که این واحدهای ETF رو در قیمت‌های پایین‌تر از مثلا محدوده 18 تا 20000 تومان به فروش برسونن، این اتفاقیه که در هفته‌های آینده رخ خواهد داد دیگه. بالاخره اون افرادی که هر کدوم 200 تا واحد صندوق سرمایه‌گذاری به ارزش 10000 تومان رو خریداری کردن و الان ارزش روزش یه عدد بین 18 تا 20000 تومانه و پیش‌بینی میشه که بیشتر هم بشه، بالاخره می‌خوان اینها رو به فروش برسونن. اتفاقی که میفته احتمالاً فرصت خریدی رو ایجاد میکنه برای افرادی که میخوان این ETF ها رو در قیمت‌های پایین بخرن. غالباً یک فشار فروشی ایجاد خواهد شد در روزهای اول، ممکنه قیمت این ETF ها رو به حتی مثلا محدوده 15 تا 16000 تومان برسونه، اما ارزش این ETF ها در نظر داشته باشید که الان عددی بین 18 تا 20000 تومانه که میتونه بیشتر هم بشه. بنابراین فرصتیه برای کسانی که میخوان این ETF ها رو از دست مردم بخرن. اما در هفته‌ای که گذشتم توی که خدمتتون عرض کردم، بازار اگرچه از ابتدا تا انتهای بازار رو که نگاه کنید، یعنی از روز شنبه تا امروز، بازار عددی بین مثلا 110 تا 120000 واحد شاخص رشد کرد، ارزش بازار افزایش پیدا کرد و فعالای بازار به طور متوسط با سود تقریبا 7-8% مواجه شدن در یک هفته گذشته. اما یک روز از در واقع روز دوشنبه بود که بازار، اگر اشتباه نکنم یا روز دوشنبه بود یا روز سه‌شنبه بود، که بازار مقداری با ریسک مواجه شد، همون ریسکی که ما قبلا هم بهش اشاره کرده بودیم، هسته معاملات، اون هسته‌ای که در واقع معاملات توش شکل میگیره، مچینگ توش صورت میگیره، خدمت شما عرض کنم تسویه دارایی ها، تسویه وجود تو شکل میگیره، هسته معاملات هست. این هسته معاملات تکنولوژیش مال حداکثر 12 سال پیشه، از خواهی میکنم حداقل 12 سال پیشه، که جوابگوی نیازهای این روزهای بازار نیست. هرچند البته شما احتمالاً در رسانه ها میخونید انتقاداتی به هسته معاملات میشه، خیلی از دوستان انتقاد دارن به این که سازمان داره در واقع این همه کارمزد میگیره، ارکان دارن این همه کارمزد میگیرن، چرا فکری به حال هسته معاملات نمیشه. اینو در نظر داشته باشید که تکنولوژی یا دانش فنی هسته معاملات در اختیار 3-4 شرکت در دنیا، در سطح دنیا. خب اینا طبیعتاً به دلیل تحریم‌ها با ما کار نمی‌کنن. ماجراش از لحاظ زیرساخت‌های آی‌تی خیلی پیچیده‌تر از اونه که ما مثلا فکر کنیم مثلا با دیجی کالا مقایسه کنیم یا هر در واقع سایتی که داره توش خرید و فروش انجام میشه. اصلا قابل قیاس نیست. این تکنولوژیش و دانش فنیش در اختیار 3-4 شرکت بزرگ در جهان، ما متأسفانه دسترسی به اونها نداریم به دلیل تحریم‌ها. تا جایی که من اطلاع دارم هم چند تا تیم داخلی روی دیولوپ کردن یک هسته جدید دارن کار میکنن، یک تیم داخلی هست که روی آپدیت این هسته داره کار میکنه، همچنین داره رایزنی هایی میشه با کشور چین. اما در نظر داشته باشید که چین هم صاحب تکنولوژی نیست، به این راحتی نخواهد بود که این ریسک هسته معاملات به این زودی ها مرتفع بشه. اتفاقی که روز در اواسط هفته گذشته افتاد، هفته جاری افتاد، این بود که هسته معاملات به مدت یک ساعت با اختلال مواجه شد و این اختلال باعث شد که
خیلی ها در بازار به صورت هیجانی فروشنده بشن و احتمالا هم زیانهایی بهشون رسیده. من پیشنهادم به دوستان اینه که در روزهایی که هسته معاملات دچار اختلاله معامله نکنن، به خاطر اینکه نه قیمت مشخصه نه حجم معاملات مشخصه، ما اصلا نمیدونیم که بازار داره چی میگذره، طبق چه اطلاعاتی ما باید معامله کنیم. درخواستم اینه که خیلی به سازمان، این تحلیل منه که خیلی به سازمان انتقادی وارد نیست سر این ماجرای هسته. این ریسک رو ما باید بپذیریم اگر در این بازار داریم معامله میکنیم، بدونیم که این هسته برای 10 سال پیش این بازار جواب بود و الان به سختی همین که تا همین جاش هم داره جواب میده به نظر من خودش یه معجزه است. ما ریسک هسته رو باید بپذیریم. روزهایی که هسته معاملات دچار مشکل میشه، من خواهش میکنم که نه خریدار باشید نه فروشنده، چون ممکنه در واقع مغلوب بشید. ماجرای دیگه ای که در هفته گذشته رخ داد و یه مقداری بازار رو با انحراف مواجه کرد، ماجرایی بود که معروف به مالیات بر عایدی سهام. ببینید در همه جای دنیا مالیات بر عایدی سرمایه‌ای، اگر نگیم همه جای دنیا، در اغلب اقتصادهای پیشرفته دنیا این ماجرا وجود داره. این که ما مثلا تو بازار ملک طرف یه ملکی رو میخره بعد از مثلا 4-5 سال به 2-3 برابر قیمت میفروشتش، خب قاعدتا از این و از این محل داره سود شناسایی میکنه، قاعدتا باید یک مالیاتی رو به دولت بپردازه. اما اون چیزی که باعث شد، باعث ترس تو بازار سهام شد، این بود که فعالای بازار احتمالاً به اشتباه فکر کردن که این ماجرا به بازار سهام هم ربط داره. یک بار من برای همیشه اینو خدمتتون توضیح بدم چون سوال دوستان هم بوده. ببینید همین الان از طریق بازار سهام 2 عایدی میشه کسب کرد. یکی عایدی که از نوسان قیمت تو بازار به دست میاد. شما سهمی رو میخرید 100 تومن میفروشید 150 تومن و از این محل 50% سود شناسایی میکنید. این معروف به کپیتال گین یا بازدهی سرمایه. یک عایدی دیگه ای که در واقع به فعالای بازار سهام میرسه سود نقدی هست که در مجامع شرکت ها که در واقع به دیویدند معروفه، سود نقدی هست که تو مجامع شرکت ها توزیع میشه بین افراد. این هم در واقع نوع دوم عایدی هست که فعالای بازار سهام دریافت میکنن. اما رو هر دوی اینها همین الان مالیات وجود داره. سودی که شما به صورت نقدی از شرکت ها دریافت میکنی اصطلاحا سود مالیات در رفته است. یعنی شرکت داره یه سری عملیاتی انجام میده، طی این عملیاتش یک سودی شناسایی میکنه، این سود بابت سودی که شناسایی کرده و به دست آورده یک مالیاتی به دولت پرداخت میکنه و الباقیش رو بین سهامدارانش تقسیم میکنه. بنابراین این سود همین الان مالیات در رفته هست، سود نقدی رو عرض میکنم خدمتتون. بنابراین خیلی بعیده که دولت بیاد مالیات مضاعفی، هرچند که دولت بالاخره با معضل کسری بودجه مواجهه، اما به لحاظ منطقی جور در نمیاد که مالیات مضاعفی به حداقل دی پی اسی که به سهامدارها میرسه وضع بشه. بنابراین هر جایی که صحبت مالیات شد حداقلش مطمئن باشید که از این محل فعالای بازار سهام مالیات مضاعفی پرداخت نخواهند کرد. لازم منطقی اصلا درست است. اما از طرف دیگه همونطور که شما دوستان میدونید خرید و فروش در بازار سهام تقریبا که چرچ کنم مجموع کارمزد و مالیاتش در واقع 1.5%. بنابراین هر سهمی که شما میفروشید توی بازار، چه تو سود باشید چه تو ضرر باشید، 0.5% مالیات باید به دولت پرداخت بکنید که اتوماتیک از حساب شما برداشت میشود. این که حالا این 0.5% بشود 1% محتمله، اما مالیات مضاعفی به این 0.5%، یعنی این 0.5% یا 1% یا هر درصد دیگه ای که قراره باشه بعد دوباره بیان مالیات مضاعفی بگیرن، اصلا به نظر من موضوعیت نداره. بنابراین اخباری که منتشر شد که اخبار کذبی هم بود، حالا یک تعدادی نماینده یک طرحی رو نوشتن که این طرح اصلا
ربطی به بازار سهام هم نداشته، ربطی به سپرده‌های بانکی هم نداشته، بیشتر توجهش و تمرکزش روی بازار مسکن، بازار خودرو، بازار طلا و ارز بوده، اصلا ربطی به بازار سهام نداشته. این هیجان در واقع غیر ضروری بود که بازار تحمیل شد، اصلا این هیجان غیر واقعی بود. اما من این رو امیدوارم که توضیحاتم کافی بوده باشه. بعید میدونم حالا که بازار سهام تبدیل شده به یک مرکز توجه، چه از طریق مردم، چه از طریق حاکمیت، چه از طریق دولت، چه سیاستگزاران، به بازار سهام و بازار سرمایه توجه ویژه‌ای دارن. شک نکنید که اگر هم قرار باشه قانون جدیدی وضع بشه، احتمالاً در راستای تسهیل معاملات توی بازار سهام خواهد بود، حداقل تا یک سال و چند ماه آینده. خب من خدمت شما عرض کنم که توضیحاتم رو عرض کردم، چند تا ماجرای دیگه هست که خدمتتون عرض میکنم. ما رفته رفته توی بازار سهام حالا به فصل مجامع نزدیک میشه. فصل مجامع چیه؟ من خدمتتون یه توضیح بدم. عمده شرکت‌ها، شاید 80% شرکت‌های فعال در بازار سهام ما یا شرکت‌هایی که به عنوان ناشر سهامشون داره تو بازار معامله میشه، سال مالیشون 29-12ه. این یعنی که اون دوره مالی که در نظر میگیرن برای حساب کتاب در تاریخ 29-12 به پایان میرسه. طبق قانون تجارت شرکت‌ها موظفن حداکثر تا 4 ماه پس از پایان سال مالیشون مجامع عمومی عادی سالانه‌شون رو برگزار کنن. توی این مجامع چه اتفاقی میفته؟ صورت‌های مالی شرکت‌ها مورد تصویب قرار میگیره. سود نقدی بین سهامدارا تقسیم میشه به رأی سهامدارها. بنابراین و علاوه بر اون، گزارشی از عملکرد شرکت توسط مدیران شرکت ارائه میشه. هر سهامداری که حتی حداقل یک سهم هم داشته باشه حق داره که توی این مجمع شرکت کنه و از آخرین اطلاعات شرکت مطلع بشه. همینطور که خدمتتون عرض کردم، شرکت‌ها تا 4 ماه فرصت دارن مجامع خودشون رو برگزار کنن. از اونجایی که ما در واقع همه ما یا عمده ما انسان‌های دقیقه 90 هستیم، شرکت‌ها هم سعی می‌کنن مجامع خودشون رو در آخرین فرصتی که قانوناً میتونن برگزار کنن برگزار کنن. بنابراین اواخر خرداد ماه و کل تیر ماه به عنوان فصل مجامع توی بازار سرمایه ما معروفه. حالا توی فصل مجامع چه اتفاق میفته که البته ما هفته‌های آینده هم بهش میپردازیم. اشخاص حقوقی، در واقع سرمایه گذارهای نهادی شرکتی، ترجیحشون این هست که سود نقدی از شرکتها دریافت بکنن. بنابراین ممکنه در یک ماه آینده یک شیفتی باشه توسط اشخاص حقوقی به سمت نمادهایی یا نماد شرکتهایی که سود نقدی قابل توجهی پرداخت میکنن و این سود نقدیشون رو سریع به سهامدارشون پرداخت میکنن. هرچند که الان ما میدونیم که نسبت قیمت به درآمد انقدر تو بازار سهام بالا رفته که سود نقدی چندان مورد توجه فعالهای بازار نیست، اما توسط اشخاص حقوقی هنوز مهمه. بنابراین ممکنه یک رشد قیمتی در نمادهای در واقع دارای سود نقدی بالا داشته باشیم. اما یک معضلی هم در هفته آینده از همین جهت به بازار تحمیل خواهد شد. اونم اینه که بخش قابل توجهی از فعالای فعلی بازار فعالهای تازه وارد هستند. شاید درصد کمی از این دوستان تا حالا در فصل مجامع سهامدار شرکتی بودن، تا حالا کمتر مجمع رفتن، تا حالا کمتر تحلیل کردن فصل مجامع شرکت ها رو. باید خدمتتون عرض کنم که ممکنه این دوستان وقتی که توی مجمع ببینن سهامشون 2000 تومنه بعد 50 تومن سود تقسیم میکنه، تازه متوجه بشن که وارد چه فضایی شدن. ممکنه یک فشار فروشی رو این دوستان به بازار تحمیل بکنن، چه چند روز قبل از مجمع شرکت، چه چند روز بعد از بازگشایی بعد از مجمع شرکت.
بنابراین ما ریسک بعدی که توی بازار داریم، این ریسک میتونه بازدهی خوبی بر بازار داشته باشه، میتونه از طرف دیگه زیانی رو متحمل تحمیل بکنه به بازار. بنابراین در هفته های آینده ماجرای فصل مجامع خیلی داغ خواهد بود. خواهش میکنم که فصل مجامع رو حتما پیگیری بفرمایید. اما برگردیم به ماجرای سهام عدالت که من توضیحاتی رو خدمتتون عرض کردم. روز گذشته یک بلوک در یک شرکتی به نام پتروشیمی مارون که باقی مانده سهام عدالت بود یا بخشی از باقی مانده سهام عدالتی بود که افراد می‌خواستن بفروشن، این به صورت بلوکی در نماد چهار شرکت در شرکت همین در پتروشیمی مارون معامله شد که تقریبا 30% 33% بالاتر از قیمت پایانی همون روز قیمت خورد. خب این نشون میده که بازار هنوز جا داره برای رشد و یک سیگنالیه که ما دیگه باید کمتر دیگه یواش یواش به این ماجرای سهام عدالت دیگه باید عادت بکنیم و خیلی هم نگرانش نباشیم. در واقع سیگنال مثبتی بود که در به بازار مخابره شد. اما چند تا اظهار نظر داشتیم در هفته‌ای که گذشت و چند تا شایعه. یکی اظهار نظر وزیر اقتصاد بود آقای دکتر دژپسند راجع به کسری بودجه احتمالی تا پایان سال 99. ایشون یه سری در واقع گمانه‌زنی هایی رو مطرح کردن. ایشون نظرشون اینه که پیشبینی مجموعه دولت اینه که تا پایان سال کسری بودجه دولت بیشتر از 140 هزار میلیارد تومان نخواهد. خب ما پیشبینی ما قبل از معضل کرونا تقریبا 180 هزار میلیارد تومان کسری بودجه بود برای سال 99 که تو در واقع برنامه‌های قبلی راجعش صحبت کرده بودیم. بعد از کرونا و کاهش درآمدهای مالیاتی دولت ما پیشبینیمون این بود که این عدد میتونه تا 300 هزار میلیارد تومان هم رشد کنه. اما همین 140 هزار میلیارد تومانی که آقای دژپسند بهش اشاره کرده عدد قابل توجهیه که از پیشبینی ها خیلی کمتره. یعنی رو باید در نظر داشته باشید که ما بالاخره امسال کسری بودجه از رای گردن، کسری بودجه دولت از رای گردن به ما نزدیکتره و حادث خواهد شد. بسته به رفتار دولت برای جبران کسری بودجهش ما ممکنه در اقتصاد یک تورم قابل توجهی رو تجربه کنیم که بخشش هم تا همین الان محقق شده. اگر دولت بتونه از طریق انتشار اوراق بدهی کسری بودجه رو یا بخش قابل توجهی از کسری بودجه رو جبران بکنه، خب تبعات تورمی کمتری متوجه اقتصاد ما خواهد بود. اگر میتونست در واقع ماجرای این ETF ها رو با موفقیت به سرانجام برسونه، خب احتمال این بود که در واقع تبعات تورمی کسری بودجه کمتر بشه. اما خب دوستان میدونن که مرحله اول فروش ETF ها تقریبا با شکست مواجه شد و ممکنه که توی مراحل بعدی ما یا یک تغییر جدی داشته باشیم در عرض ETF ها به مردم یا اینکه اونها هم در واقع با شکست مواجه میشن. اما خبر مهمی که در هفته گذشته، خب این تحلیل این خبر تأثیر قابل توجهی خواهد داشت روی آینده بازارها به طور کلی و به ویژه بازار سهام، اون 140 هزار میلیارد تومان که آقای دژپسند گفتن، حالا گوشه ذهنتون داشته باشی. امروز آقای همتی گفتن که تقریبا 10 هزار میلیارد تومان اوراق بدهی با نرخ 15% به بانک ها فروخته شده. این در حالیه که تقاضا برای این در واقع اوراق بیشتر از 22 هزار میلیارد تومان بوده. همین که دولت موفق شده اوراقی رو با نرخ بهره سالانه 15% اوراق، این اوراق در نظر داشته باشید که بلند مدت، بعضا سربسی داشته تا 4 سال آینده است. همین که دولت موفق شده با نرخ 15% این اوراق رو به فروش برسونه، میتونه نوید بخش این باشه که یک، نرخ بهره واقعا به معنی واقعی رو به کاهشه و دو، اینکه اون تورم سهمگینی که همه منتظرشن ممکنه احتمال وقوعش کمتر و کمتر بشه. اما خب میدونید این ماجرا دو تا تأثیر روی بازار سهام میذاره. اول
اون که اگر تورم کنترل بشه احتمالاً شتاب رشد قیمت‌های سهام هم تا حدودی کنترل میشه و کاهش پیدا میکنه، اما از طرف دیگه تاثیر مثبتی روی بازار داره. با کاهش نرخ بهره نسبت قیمت به درآمدی که بازار برای سهم‌ها در نظر میگیره میتونه بیشتر بشه. الان همونطور که میدونید نسبت قیمت به درآمد یا پی بی ای بازار متوسطش به محدوده 25 مرتبه رسیده، اما این 25 مرتبه ناظر به سودی است که شرکت ها در 12 ماه گذشته محقق کردن، یعنی مخرج کسب سودی است که شرکت ها در 12 ماه گذشته محقق کردن. بنابراین این 25 مرتبه خیلی نباید ما رو گمراه بکنه. شرکت ها با توجه به تورم و با توجه به افزایش نرخ ارز و با توجه به افزایش دلار نیمایی و رشد قیمت های جهانی احتمالاً در سال 99 سود بیشتری از سال گذشته می سازند. و هرچی مخرج کسب که سود شرکت هاست بزرگتر بشه، خود کسب تعدیل میشه و کمتر میشه. از طرف دیگه عرض به خدمت شما که اون نسبت قیمت به درآمد رقیب بازار سهام که بازار پول باشه رو به کاهشه و الان یه جوری شده که پی بی ای 10 مرتبه ای زیر 10 مرتبه ای برای بازار بسیار مطلوبه. بعضی از این شرکت های بزرگ صادرات محور، شرکت هایی که محصولاتشون وابسته است به نرخ ارز یا وابسته است به قیمت های جهانی، اگر پی بی ایشون رو در واقع تو مخرج کسب سود آتیشون رو قرار بدیم، همین الان ممکنه پی بی ای اینها، پی بی ای آینده نگر اینها زیر 10 مرتبه باشه. بنابراین هر چقدر که نرخ بهره با فشار مواجه بشه و کاهش پیدا بکنه، سهام میتونه باز هم با رشد مواجه بشه. بنابراین شاید مثلا حالا یک ماه آینده گزارش های سه ماهه شرکت ها هم منتشر میشه. خب میدونیم که احتمالاً به دلیل ماجرای کرونا در سه ماه ابتدایی سال ممکنه عملکرد شرکت ها چندان مناسب نباشه، اما هرچی به پایان سال نزدیک میشیم و در واقع این ریسک ها از بازار حذف میشه، احتمالاً سوداوری ریالی شرکت ها بیشتر میشه، نسبت قیمت به درآمد تعدیل میشه، ولی اون نسبت قیمت انتظاری که ممکنه 20 مرتبه شده باشه 25 مرتبه شده باشه ممکنه دوباره به بازار برگرده و اینجوری احتمال داره که عرض کنم خدمت شما که بازار باز هم با جنش های قیمتی مواجه بشه. بنده عرایزم رو یه نکته فقط باقی مونده، اونم شایعه افزایش احتمالی نرخ سیمانه. ممکنه که نرخ مصوب سیمان 50-60% افزایش پیدا بکنه، این رو ما هم دنبالش هستیم. اگر تایید بشه حتما اینجا اعلام میکنیم، هم توی در واقع پایگاه خبری اقتصاد آنلاین هم مصخایی میکنم، هم توی در واقع ممرهای ارتباطی که با شما داریم حتما اطلاع رسانی خواهد شد. چون هفته گذشته خیلی از دوستان سوال داشتن راجع به گروه سیمانی، خب گروه سیمانی من قبلا عرض کردم گروهیه که عمدتا شرکت های قدیمی با دارایی های زیاد توش فعال هستن. حالا اگر قیمت محصولاتشون هم به طور رسمی با افزایش مواجه بشه، نه تنها دارایی هاشون که الان زیر قیمت شده داره رشد میکنه، بنابراین در کنار اون سوداوریشون هم رشد خواهد کرد. بنابراین سیمانی ها احتمالاً با توجه به اخباری که فعلا رسیده میتونه رشدشون ادامه دار باشه. اما خب دوستان من عرضم اینه که فقط دوستان توجه داشته باشم که هر سهمی در هر قیمتی خریدنی نیست. اما برسیم به سوالات شما دوستان عزیزم. دوستی پرسیدن که احتمال اصلاح دوباره شاخص وجود داره یا نه. ببینید اینو در ذهنتون داشته باشید که اینکه قیمت‌ها به صورت مدام و پیوسته رشد بکنن برای هیچ بازاری مطلوب نیست. حتما باید زمانی باشه برای شناسایی سود توسط بخشی از فعالای بازار، حتما باید اصلاح‌های قیمتی وجود داشته باشه. بله، احتمال اصلاح دوباره شاخص هست، اما من فکر میکنم با توجه به اینکه شاخص با قدرت از محدوده 1 میلیون واحدی عبور کرده، احتمال
نفوذ شاخص به محدوده زیر 1,000,000 واحد یه مقداری الان دیگه محتمل نیست، احتمالش بسیار پایینه و فکر میکنم که حالا حداقل تا 1 ماه آینده ما بعید میدونم که خیلی افتی رو در شاخص داشته باشیم. این 1 ماه البته زمان قطعی نیست. پرسیدن انبساط اقتصادی یعنی چی؟ من توی عرایزم راجع به انبساط پولی در اقتصاد آمریکا صحبت کردم، بیشتر ناظر به زبان ساده اون چیزی که مصطلحه، البته یک غلط مصطلحه اما بخشی از موضوع رو میرسونه، به چاپ پول انبساط پولی گفته میشه. حالا چاپ پول میتونه در واقع از طریق چاپ پول واقعا باشه، پول قوی باشه، میتونه افزایش شبه پول باشه. این اتفاق است که در اقتصاد ایران به هر سال داره تکرار میشه، در اقتصاد آمریکا هم این اتفاق افتاده. هر چه که در واقع انتشار پول یا حجم پول، جمع پول و شبه پول بیشتر میشه، تأثیر میذاره روی ارزش اون پول. یعنی اگر انبساط پولی داریم توی دلار، توی حوزه دلار، میتونه عاملی باشه برای کاهش ارزش دلار یا کاهش شاخص دلار. این امیدوارم که پاسخم کافی بوده باشه. دوست عزیز پرسیدن که عرضه مجدد بعد از تیر ماه از دارای کم داریم. ببینید، دارای کم یک صندوق ETFی بود. خیلی ممنونم، متشکرم، عذرخواهی میکنم، ببخشید. یک صندوق سرمایه گذاری قابل معامله‌ای بود که توش 5 تا شرکت بودن، 3 تا بانکی، بانک ملت، تجارت، صادرات و 2 تا بیمه‌ای، بیمه البرز و بیمه اتکایی امین. خب این که دارای کم دوباره عرضه داشته باشه، این عرضه شد و در واقع 5000 میلیارد تومنش جذب شد. خب تقریبا 10-12000 میلیارد تومنی که در واقع دولت براش برنامه ریزی کرده بود جذب نشد و باقی مون. فعلا راجع به دارایی کم صحبتی نشده که دوباره عرضه بشه اون مقدار باقی مونده، اما احتمالاً اگر عرضه بشه قطعاً با این شرایط عرضه نخواهد شد. این تحلیل بنده است البته. احتمالاً سقف نفری 2,000,000 تومان برداشته خواهد شد، احتمالاً با قیمت 10,000 تومان و 200 دونه نخواهد بود، احتمالاً قیمت بالاتری خواهد بود، اما فعلاً برنامه‌ریزی وجود نداره یا حداقل اعلام نشده. از اول تیر ماه اینهایی که خریدن در اون بازه 14 اردیبهشت تا 31 اردیبهشت که بازه زمانی بود که اعلام شده بود، اون کسایی که خریدن از روز 1 تیر احتمالا میتونن اینها رو بفروشن. ولی خب یک راه، یک سلوشن دیگه این هم برای دولت وجود داره، اینه که الان بازار برای دارایی کم شکل گرفته و اون مقداری که باقی مونده بود رو یواش یواش تو قیمتهای بالاتر به بازار عرضه بکنه. این احتمالش به نظر من بیشتره از اینکه دوباره ثبت نام صورت بگیره و اینها. اما ما ETF های دیگری داریم، یک ETF صنعتی داریم که شرکت های مثل فولاد مبارک، ایران خودرو، سایپا و اینها غیر وزالک توش هستن. یک ETF پتروپالایشی خواهیم داشت. اگر از این ETF جا موندید فرصت هنوز هست، نگران نباشید. گروه پالایشی و فلزات پرسیدن که تا کی رشد میکنم. من یک نکته که توی عرایزم میخواستم بگم اما بهش اشاره نکردم این بود که یه نکته خیلی ظریفی هم هست. اگر دقت کرده باشید شاخص سقف تاریخیش رو عبور کرده، اما قیمت سهام بعضی از این نمادهای بزرگ و شاخص هاست که عمدهشون تو گروه پالایشی و فلزی و پتروشیمی هستن هنوز از سقفشون عبور نکردن. من تصورم اینه که در واقع اون نمادهایی که از سقفشون عبور کردن فعلا به حرکتشون ادامه میدن. اینکه تا کی باشه این رو فقط خدا میدونه، اما ما باید روز به روز با بازار بریم جلو، باید منتظر سیگنال های بعدی باشیم که رفتارشناسی بازار رو به ما نشون میده. اونهایی که هنوز از سقفشون عبور نکردن احتمال قوی از سقفشون عبور میکنن. مثلا حالا اسم نبریم دیگه، دوستان حتما خودشون میدونن، تو این سرچ سادهی بکنن توی همون سایت TSE/TMC، گروه پالایشی، فلزی، پتروشیمی ها، اونهایی که به سقفشون هنوز نرسیدن احتمالا از سقفشون عبور خواهند کرد و فعلا به حرکتشون حداقل
یک تا دو هفته آینده ادامه میدن. باید دید که اون اصلاح قیمت، اون در واقع شناسایی سودی که موج بعدیش بعد از یکی دو هفته خودش رو نشون میده، بازار رو تا کجا پایین میاره. ولی فعلا اگر سهامش رو دارید، من اگر جای شما باشم نگهداری میکنم. من این رو نمیدونم. یه دوستی گفتن یک بار 100,000 تومان خریدم، یک بار 200 تومان خریدم، کدام یک رو از من قبول میکنن؟ من نمیدونم. اگر منظورشون ETFه، 100,000 تومان که نخریدید، احتمالا 2,000,000 تومان خریدید، منظورتون احتمالا 200 تا برگه است. من اینو نمیدونم، اجازه بدید ازش عبور کنید. اگر اون دوستی که این سوال رو پرسه، من اینو سوال رو خدمتون عرض کنم، اگر ممکنه توضیح بدن که منظورشون از این سوال چیه، اگر فرصت شد حتما عرض میکنم خدمتون. فرمودن که اگر میشه آریا رو تحلیل کنید تا کی مثبت 5 بخوره. آریا ساسول همونطور که میدونید 2 هفته پیش به بازار عرضه شد، 1 هفته پیش بخواییم یا 2 هفته پیش، تاریخش رو فراموش کردم. عرضه اولیه ها خیلی دوستان تحلیل نداره، تا جایی که بازار ببرتش میره بالا، اما من فکر میکنم از اون قیمتی که عرضه شد دست کم 70-80% مثبت خواهد خورد تو رالی اول. البته اشتباه برداشت نشه، حالا آریا ساسول چون تازه عرض اولیش رو من راجبش توضیح دیدم، راجب تک نماد و تک سهم‌ها ما صحبت نمی کنیم. البته روش های دیگه ای برای توضیح این مسائل وجود داره، اینجا جاش نیست. پرسیدن که الان فروی هیچی، فروی رو من توضیح ندم بهتره. پرسیدن اگر کسی در مواقع اختلال هسته معاملات، هسته معاملاتی خرید و فروش کنه، آیا کلن چیزش نمیدونم یه چیزی از بین میره، سرمایهش از بین میره، یا فقط احتمال ضرر داره؟ نه ببینید، اولا که اون معاملاتی که در روز دوشنبه یا سه‌شنبه، فکر کنم دوشنبه بود، معاملاتی که ثبت شد، اینها در واقع بعدن اونایی که مشکل داشت ابطال شد. من اگر میگم که خرید و فروش نکنید به خاطر اینکه همین اتفاق روز دوشنبه افتاد ها، مثلا خیلی از نمادها یهو تو -5 معامله میشدن، تو -5 معامله میشدن، تو -0 معامله میشدن، دوباره -5 میخوردن. ممکنه که شما سهامتون رو اشتباهاً مثلا تو این فکر کنید که یه هیجان واقعی فروش ایجاد شده، فکر کنید که اتفاقی افتاده، ممکنه اشتباهاً سهامتون رو قیمتی ارزان‌تر از بازار بفروشید، یا اگر خریدارید ممکنه گرونتر از بازار بخرید. من میگم تو اون روزها معامله نکنید که ریسکای اینطوری نداشته باشید. این زیان ها در حد همین چند درصد سرمایه که سر جاش هست و اتفاقی براش نمیفته. راجب پترول گفتن نظرتون چیه؟ ببینید پترول رو من راجب قیمتش و اینها صحبت نمی کنم. احتمالا وقتی بازگشایی شد مثبت خوبی میخوره، اما ماجرای پترول احتمالا اگر سهامدارش هستی، ماجرای افزایش سرمایه زیر مجموعه هاش رو میدونی و ابهاماتی که داره. حداقل تا چهار تیر ظاهرا اینجوری گفتن که متوقف میمونه تا ابهامات زیر مجموعه هاش برطرف بشه. حتما راجع به پترول چون اتفاقات ویژه و خاصی توش افتاده، ما گزارشی تهیه خواهیم کرد و راجبش حتما توضیح میدیم که اون اتفاقات چیه، بعد حالا تصمیم با شما. پترول الان مطلبی براش آماده ندارم، ولی حتما ما تو برنامه داریم که راجب پترول هولدینگ فارس، اون زیر مجموعه هایی که افزایش سرمایه دارن، حتما مطلب آماده میکنیم خدمتون میدیم. یه مقداری شرایط پترول پیچیده شده، اما به لحاظ قیمتی من فکر نمی کنم تهدیدی داره. یعنی حتی اگر متوقف هم بمونه، 4 تیر باز شه، زودتر باز شه، دیرتر باز شه، اگر سهامدارش هستید احتمالا زیان نخواهید کرد. فقط در این حد میخوام بگم که نگرانش نباشید زیان. آیا ممکن است سقف ETF رو بالا ببرن؟ توی ETF های بعدی تحلیل من اینه که حتما این اتفاق میفته با توجه به تجربه ETF اول. پرسیدن میشه راجع به صندوق های ETF شرکت های خصوصی توضیح بدید؟ آها ببینید، ما انواع اقسام صندوق ها رو تو بازار داریم. بعضی از این صندوق ها صندوق های درآمد ثابت هم که عمده پولی که از مردم جذب میکنن رو توی ابزارهای دارای درآمد ثابت مثل سپرده بانکی، اوراق مشارکت، عرض بکنی خدمت شما که اوراق مشارکت حالا شرکتی، دولتی، اوراق بدهی، اسناد خزانه، اونجا سرمایه گذاری میکنن. اینها کاملا بدون ریسک هست.
صندوق های مختلط و در سهام رو داریم که اینها بخش بیشتری از داراییشون رو مختلط بیشتر و سهام خیلی بیشتر بخش بیشتری از داراییشون رو وارد سهام میکنن. حالا بعضی از این صندوق ها هستن که معروفن به ETF ها. فرقشون با صندوق های معمولی چیه؟ یک صندوق معمولی شما بهش مراجعه میکنید، به ارزش صدوری که اون روز داره واحدهاشو خریداری میکنید، اون زمانی هم که بهش به پولتون احتیاج پیدا میکنید باز دوباره به این صندوق حالا چه یا حضوری یا به صورت اینترنتی مراجعه میکنید و واحدهاتون رو ابطال میکنید، پولتون رو پس میگیرید. توی ETF های غیر از این ETF دولتی که راجعش صحبت کردیم، ETF های معمول اینجوریه که واحدهایی که شما خریداری میکنید یه بازاری داره، این ETF ها یک نمادی دارن تو بازار که قابل معامله است، شما میتونید توی بازار بفروشید یا از بازار بخرید. اینها رو حتما باید در نظر داشته باشید که قیمتی که این ETF ها رو خریداری میکنید با NAV این ETF ها، NAV هم تو سایت فیپیران FIP.IR NAV ها هست، میتونید صندوق ها رو برید بررسی کنید که NAV هم به زبان ساده میشه خالص ارزش دارایی هاشون. معنیش اینه، یعنی که دارایی های این صندوق امروز چقدر میارزه. خب حتما دقت بکنید که بالاتر از NAV این ETF ها رو خریداری نکنید. در واقع اصل ETF ها ایناست، این که دولت اومده یه ETF جدایی درست کرده و اسمش شده ETF دولتی، این مورد خاصه. در واقع اون ETF های معمولی که تو بازار هست که هست. امیدوارم که توضیحاتم راجع به این سوال کافی بوده باشه. پرسیدم اصلاح بعدی چه زمانیه؟ من زمانی که بالاخره میدونید کفبین و فالبین که نیستیم، اما فکر میکنم حالا حداقل بازار یه هفته دو هفته ای تا اول فصل مجامع، اول تیر ماه احتمالا مثبت میخوره. حالا ممکن برآوردشون به برایندش رو عرض میکنم خدمتون که احتمالا مثبته. اما اصلاح بعدی هم حالا خیلی شما نگران اصلاح های بازار نباشه. اگه دیدگاهتون بلند مدته خیلی نگران اصلاح بازار نباشید. به نظر میاد که بازار حالا جا داره برای رشد با توجه به قرایلی که امروز وجود داره. در مورد سرمایه گذاری در نمادهای سهام عدالت چیه؟ این سوال خوبیه. اگر عرایز من در توجه کرده باشی، این معامله پتروشیمی مارون نشون داد که ظاهرا بازار برای خرید بلوک هایی که شکل میگیره از سهام عدالت خیلی هم تشنه است. دوستان اشاره میکنن که من کمتر از 10 دقیقه فرصت دارم، سعی میکنم که سرعت بحث رو بالا ببرم. ببینید این که سهام عرض کردم ماجرای پتروشیمی مارون نشون میده که احتمالا اینا پتانسیل بالایی دارن، اما من خواهشم اینه که ملاک تحلیلتون رو این نذارید که سهام عدالتیه یا سهام عدالتی نیست. ببینید که ارزش سهم چیه، یه برآوردی روی در واقع ارزش دارایی های شرکت و خدمت شما سودآوری شرکت داشته باشید. من فکر نمی کنم که به این زودی ها از به خاطر سهام عدالت ریسکی متوجهه در واقع این شرکت ها باشه. خیلی فروش سهام عدالت تو بازار خرد شده و به مرور انجام خواهد شد، احتمالاً شوکی به بازار تحمیل نمی کنه. اگر فکر میکنید مثلا فلان پالایش ارزنده است، از سهام عدالتش، از اینکه مشغول در واقع توی پورتفوی سهام عدالت هست خیلی نترسید. پرسیدن که آیا خرید ETF در شرایط فعلی مقرون به صرف است؟ ببینید اگه اون ETF دولتی رو که خدمتتون عرض می‌کردم میگید که الان فعلا امکان معاملش نیست، اگر ETF دارایی یکم یا صندوق واسطه گری مالی یکم باز شد و مثلا تو 15,000-16,000 تومان معامله شد، بله خریدنی هست چون ارزش فعلیش 20,000 تومان. اگه منظورتون ETF های موجوده، باز توضیح دادم خدمتون به NAV هاشون دقت بکنید. بالاخره ETF ها با توجه به اینکه صندوقن و سرمایه شما رو به صورت حرفه‌ای دارن سرمایه گذاری میکنن، ریسک کمتری از بقیه بازار دارن. و اگر منظورتون ETF های بعدیه مثل پتروپالایشی ها که قرار بیاد و ETF صنعتی، باید ببینید که با چه شرایطی قرار دولت اینها رو عرضه بکنه. الان زوده برای قضاوت
در رابطه با اونها. پرسیدن از کجا بفهمیم هسته معاملات دچار مشکله؟ اگر پای بازار هستید حتما متوجه میشید. توی همون سایت TSE/TMC قیمت پایانی با قیمت آخرین معامله نمیخونه، یعنی حجم معاملات رو یه جایی نشون میده، حقیقی حقوقی مشخص نیست. بعضا شما اردر میذارید توی کارگزاریتون، براتون نمیخره، براتون نمیفروشه. خدمت شما عرض کنم اینکه تو چه قیمتی دارید اردر میذارید رو نمیتونید ببینید. ست اردر بالا ایرادهای مختلفیه که ممکنه داشته باشه. حتما اگر پای بازار باشید خودتون متوجه میشید. پرسیدن چرا خودرو 30% مثبت شد؟ خیلی نکته مهمی بود که امروز ایران خودرو با 30% مثبت باز شد. هفته‌های قبل راجعش توضیح داده بودیم، اگر براتون مقدوره توی آپارات میتونید برید اون ویدیوها رو ببینید. خودرویا به لحاظ ذهنی، به لحاظ روانی ارزانند. حالا بالاخره 30% مثبت خورده دیگه، چراش رو بعد از بازار رو برسید. پرسیدن که دارای کم رو یک بار 10 سهم. آها، این همون توضیحیه که از سوالی که پرسیده بودن. دارای کم رو یک بار 10 سهم خریده بودن، یک بار 20 سهم در دو زمان مختلف. این مجموعش رو در نظر بهتون احتمالاً اختصاص میده. فقط زمانی ازش کات میکنه که شما مجموعتون از 200 تا بیشتر شده باشه، بنابراین احتمالاً 30 تا رو در نظر میگیره. 10 تا یه بار خریدید، 20 تا یه بار دیگه خریدید، بنابراین احتمالاً 30 تا رو در نظر میگیرید. در مورد سهمایی که افشای اطلاعات میخورن لطفاً توضیح بفرمایید. بعد از هر گروه الف و ب سهم چگونه میشه؟ ببینید، قبلا در گذشته من البته فرصت، لطفاً حالا سعی میکنم که هفته بعد اینو توضیح بدم مفصل‌تر. یه ذره داستانش مفصله، اما افشای اطلاعات بیشتر یه اتفاق میفته، شرکت یه صورت مالی میده یا یه خبری رو روی کدال بارگذاری میکنه که سازمان ناظر بازار، اداره نظارت بر ناشران، تشخیص میده که بابت این نماد باید متوقف بشه و شرکت شفاف سازی بده. خیلی فرقی نمیکنه چون قیمت تئوریک در بازگشایی با هم یکیه، در واقع قیمت بسته شدن نماده، ولی خب این قاعده اینه که در واقع وجود داره. بعضی شفاف سازی ها نماد 1 ساعت متوقف میشه، بعضی شفاف سازی ها نماد 1 روز تا چند روز متوقف میشه. اینا رو من سعی میکنم هفته آینده مفصل که من ستاره میزنم، حتما هفته آینده خدمتتون توضیح میدم. همچنین میتونیم روی اقتصاد آنلاین یه مطلبی راجبش خدمت شما عرض کنم، آماده کنیم و ارائه بدیم خدمت شما. اگر شرکتی پارسال زیانده بوده و رشد نکرده ارزش خرید داره؟ این سوال خیلی نسبیه، خیلی به اون کیس بستگی داره. بعضی شرکت ها زیانده هن ولی سهامشون ارزنده است، بعضی ها سودده هن ولی سهامشون ارزنده نیست، بعضی شرکت ها سال گذشته زیانده بودن امسال سودده میشن. این خیلی سوال کلیه، من نمیتونم پاسخ دقیقی بهش بدم. آدرس NAV رو یک بار دیگه بفهم. ببین NAV آدرس نداره، یک سایتی هست به نام FIPIran، FIP ایران، یعنی fipiran.ir، که اونجا میتونید صندوق ها رو بررسی کنید. دوستان اشاره میکنن که وقت تموم شده، خیلی ممنون که به من توجه کردید، عذرخواهی میکنم اگر پرچونگی کردم. امیدوارم که هفته خوبی و آخر هفته خوبی در انتظارتون باشه. متشکرم و خدا نگهدار.